Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. I welcome you to the 6th lecture of database design. در درس گذشته ما شما درباره development process یک database application خوانده بودیم که کدام steps داره، processes چی رقم است و بعد از او درباره دیتابیس مدل و دیتابیس مدلینگ خواندیم، فرق بین دیتا مدل و دیتابیس مدل خواندیم و مختلف تولز خواندیم که از توسط او تولز ما میتونیم که در stages preliminary study و user requirements از او استفاده کنیم و requirement به شکل صحیح بگیریم که یوزر از ما چی میخواه. و از آخرین موضوع ما شما دیتا مدل بود که دیتا مدل ما شما تعریف کرده بودیم که it is a set of tools which are used to design a database or to model a database. درس امروز ما شما کامپوننتس دیتا مدل میخوانیم، مختلف دیتا مدلز ما برای شما معرفی میکنیم و از جمله او دیتا مدلز یک دیتا مدل به نام Entity Relationship Data Model درباره او میخوانیم که او دیتا مدل زیاد یوز میشه، یعنی موستلی از او دیتا مدل استفاده میشه به خاطر دیزاین کردن یا به خاطر مدل کردن دیتابیسز. Okay, so the components of a data model. So there are three components of a data model. یعنی هر دیتا مدلی که باشه او سه components می داشته باشه. هر دیتا مدل از سه components جور می باشه: structure, manipulation language و integrity constraint. structure به این معنی که یک دیتا مدل از کدوم structure استفاده میکنه به خاطر استور کردن دیتا. یعنی ما که در دیتابیس دیتا استور میکنیم او دیتا به چی شکل استور شده، ای به چی شکل استور شده ای دیپند میکنه که ما از کدام دیتا مدل استفاده کردیم و او دیتا مدل کدام استرکچرز داره به خاطر استور کردن دیتا. صحیح؟ مثلا یک دیتا مدل از به نام ریلیشنل دیتا مدل و او دیتا مدل که است از تیبلز استفاده میکنه. تیبل ما به شما معرفی کرده بودیم که تیبل چی است. او از تیبل استفاده میکنه به خاطر استور کردن data. So that table is the structure of the relational data model, right? دیگه ای است که هر دیتا مدل باید از یک manipulation language استفاده کنه. صحیح؟ manipulation language به این معنی که یک دیتا مدل دیتا را به چه شکل اکسس میکنه از یک دیتابیس. صحیح؟ ما وقتی که دیتا را منیپولیت میکنیم ما باید از کدام لنگویج استفاده کنیم. So that manipulation language is also defined in a data model, right? And then we have the integrity constraint component. Integrity constraint component به معنی که ای رولز است به خاطر چی؟ به خاطری که انشور کنه، یقینی بکنه که دیتا در دیتابیس به شکل صحیح ثبت شود. So درباره integrity constraints و manipulation language و structures we will talk more about it. ولی یک چیز باید بگوییم که در هر دیتا مدل وقتی که مثلا ما مختلف دیتا مدلز پاسان که در next slide ما به شما معرفی میکنیم ما مختلف دیتا مدلز داریم. در هر دیتا مدل شاید اسی چیز ما مشخص نکنیم یا به ما سخت باشه که این را مشخص کنیم به خاطر که ما به هر دیتا مدل DBMS نداریم. پیشتر ما به شما گفتیم که هر DBMS که جور میشه یک دیتا مدل در نظر گرفته او جور میشه. صحیح؟ و به هر دیتا مدل ما DBMS نداریم. مثلا به ریلیشنل دیتا مدل ما DBMS داریم ولی به ER دیتا مدل Entity Relationship که یک دیتا مدل است ما شما این در دیتیلز میخوانیم به خاطر دیزاین کردن یک دیتابیس استفاده میشه ولی او ما شما باز دیتا مدل DBMS نداریم. به او دیتا مدل ما شما DBMS نداریم. صحیح؟ So هر دیتا مدل که باشه these three components will be there but identifying them in some data models will be difficult, right? Okay, so these are the three components that we have talked about that every data model has it.
و اگر شما کدام سوال دارین در این موضوعات so please ask me. خب در سلاید گذشته ما برای شما مختلف دیتا مدلز نشان دادیم که از جمله هایرارکیکال مدل است، نتورک مدل است، ریلیشنال مدل است، انتیتی ریلیشنشیپ مدل است، آبجکت اورینتد دیتا مدل است. این مختلف دیتا مدلز وجود دارد که از جمله این با بعضی دیتا مدلز ما دی بی ام اس داریم و با بعضی دیتا مدلز ما دی بی ام اس نداریم. در این سلاید شما میبینید که ما سه نوع دیتابیس دیزاین داریم و این دیزاینز ما فقط فعلا برای شما نمایش میگیم که لاجیکال دیتابیس دیزاین است، کانسپچوال دیتابیس دیزاین است و فیزیکال دیتابیس دیزاین است. ولی فعلا این را ما تشریح نمیکنیم که این دو را ما تشریح نمیکنیم، کانسپچوال دیتابیس دیزاین و فیزیکال دیتابیس دیزاین ما شما فعلا این را کار نداریم، یعنی ما تشریح نمیکنیم به خاطر که ما تشریح کنیم شاید شما نفهمین، به خاطر که ای از مختلف دیتا مدلز استفاده میکنه و وقتی که شما دیتا مدل مکمل نفهمین تشریح کردن ای که است بیجای است، هیچ مفهوم نداره با شما، شاید نداشته باشه. I don't know, mostly of you may not understand, so that's why ما این فعلا تشریح نمیکنیم. صحیح است؟ یعنی ما میتونیم که دیتابیس دیزاین کنیم به سه شکل و در این هر دیزاین ما از مختلف دیتا مدل استفاده میکنیم. صحیح؟ مثلا حالی که ما شما کدام دیتا مدل میخوانیم به نام ای آر مدل یا انتیتی ریلیشنشیپ دیتا مدل، او به خاطر لاجیکال دیتابیس دیزاین است. یعنی وقتی که ما لاجیکال دیتابیس دیزاین میکنیم ما از ای آر دیتا مدل استفاده میکنیم، موستلی از ای آر یا انتیتی ریلیشنشیپ دیتا مدل استفاده میشه و این فرست دیزاین یک دیتابیس است که باز این ترانسفورم میشه به این دیگر دیزاین هم این ترانسفورم میشه و چی رقم ترانسفورم میشه این ما شما میخوانیم هر وقتی که خواندیم ما براتون این کانسپچوال دیتابیس دیزاین هم تشریح میکنیم و فیزیکال دیتابیس دیزاین هم براتون تشریح میکنیم، ولی فعلا ما شما لاجیکال دیتابیس دیزاین میخوانیم و در این دیزاین ما شما از یک دیتا مدل استفاده میکنیم به نام انتیتی ریلیشنشیپ دیتا مدل. خب در این دیزاین چی می باشد؟ در لاجیکال دیتابیس دیزاین ما ریپرزنت میکنیم که در یک دیتابیس ما کدام انتیتیز وجود داره، یعنی ما درباره چی انفارمیشن میخوایم که ثبت کنیم، او انتیتیز که کدام اتریبیوتس داره. مثلا اگر ما یک دیتابیس جور میکنیم با استودنتس که در اون ریکارد استودنتس باشه، سو استودنت یک انتیتی است. صحیح؟ و این ما چی رقم در لاجیکال دیتابیس ریپرزنت میکنیم این استودنت انتیتی را، این ما شما میخوانیم. اگر این کدام اتریبیوتس داشته باشه، آیدی، نیم، ادرس، تلفن، ایمیل، این ما چی رقم یعنی ریپرزنت میکنیم. مثلا این استودنت کورسز میخوانه، در بین این یک ریلیشنشیپ است که استودنت کورسز میخوانه، این ریلیشنشیپ ما چی رقم ریپرزنت میکنیم. سو این تمام گپا که ما ریپرزنت میکنیم ما با یک دیتا مدل ضرورت داریم و او دیتا مدل چی است؟ انتیتی ریلیشنشیپ دیتا مدل. و وقتی که ما از توسط انتیتی ریلیشنشیپ دیتا مدل کدام دیتابیس مدل جور میکنیم یا کدام دیتابیس دیزاین جور میکنیم، او را ما لاجیکال دیتابیس دیزاین میگیم. صحیح؟ سو فعلا ما این برای شما تشریح کردیم لاجیکال دیتابیس دیزاین، این دور فعلا تشریح نمیکنیم و انشالله ام وقت که رسیدیم که تشریح کرده بتانیم و شما بفهمین انشالله باز براتون تشریح میکنیم و شما خوبتر میفهمید. هر حال اگر تشریح کنیم it may not be very useful for us. صحیح؟ So the coming lectures ما شما لاجیکال دیتابیس دیزاین میخوانیم که چطور میتونیم که دیتابیس لاجیکلی دیزاین بکنیم. این دو دیزاینز فعلا ما شما نمیخوانیم. صحیح؟ و سمری ما براتون میگیم که به خاطر لاجیکال دیتابیس دیزاین از یک دیتا مدل استفاده میکنیم به نام انتیتی ریلیشنشیپ دیتا مدل که در کامینگ لکچرز همین موضوع ما میباشه که انتیتی ریلیشنشیپ دیتا مدل چی است و چی رقم از او استفاده کرده میتونیم و با استفاده او چی رقم ما یک لاجیکال دیتابیس دیزاین کرده میتونیم. صحیح؟ سو اگر شما کدام سوال دارید تا این وقت you're most welcome to ask the questions and I will be moving to the ER data model. Now we will be studying ER data model. Okay, so now we will be talking about ER data model or entity relationship model. ما یک دفعه اوورویو previous lecture में کنیم که ما شما
دیولپمنت پروسس خواندیم که چگونه یک دیتابیس اپلیکیشن دیولپ میشه، کدوم فیزز داره. او فیزز مختصرا ما تشریح کردیم با شما که در کدوم فیز چی کارا اجرا میشه. خب وقتی که ما شما در پریلیمینری استیج باشیم و در سیستم مطالعه میکنیم که کدوم پروسسز است و بعد از او در ریکوایرمنت انالیسیس فیز از یوزر، از کلاینت، از کستمر ما شما ریکوایرمنتس میگیریم که یک یوزر از این سیستم چی میخواه، درباره چی میخواه که دیتا ثبت کنه و چگونه این دیتا را ثبت کنه، کدام دیتا درباره یک انتیتی میخواه که ثبت کنه. صحیح؟ کدام انتیتی باید با کدام انتیتی ریلیشنشیپ داشته باشه. اون بیزنس رولز ما شما دیفاین میکنیم. درست است؟ حالا این بیزنس رول که ما شما ریپرزنت میکنیم لاجیکلی که این انتیتیز با یکی دیگر چی رقم ریلیتد است و مکمل سیستم که کدام انتیتیز وجود داره با یکی دیگر با کدام شکل ای ریلیتد است. صحیح؟ کدام انتیتی با کدام انتیتی رابطه داره. صحیح؟ و این رابطه شان چی رقم است. صحیح؟ مثلا ما برای شما یک اگزمپل میدیم. ما شما یک سیستم جور میکنیم برای یک پانتون. درست است؟ پانتون به ما میگه که یک محصل میتونه که ملتیپل سابجکتس بگیره. یعنی یک محصل است و میتونه که یعنی ملتیپل سابجکتس بگیره، یک بگیره، 2 3 4 تا 7 سابجکت او گرفته میتونه یا پیک کرده میتونه. سو ببینیم که اینجا یک رابطه وجود داره که یک محصل است و 7 سابجکت گرفته میتونه. درست است؟ دیگه مثلا ما این رقم یک بیزنس رول دیفاین کرده میتونیم که یک استاد فقط میتونه که مثلا یک مضمون تدریس بکنه. مثلا استاد پروگرامینگ که است او میتونه که فقط پروگرامینگ تدریس بکنه. سو اینجا هم یک بین استاد و بین مضمون یک رابطه وجود داره. صحیح است که این رابطه چی رقم است؟ درباره ریلیشنشیپ ما شما در دیتیلز گپ میزنیم. خب این تمام ریلیشنشیپس که ما ریپرزنت میکنیم بین انتیتیز و اتریبیوتس انتیتیز ما ریپرزنت میکنیم، لاجیکلی ما ریپرزنت میکنیم. به این خاطر ما به یک مدل ضرورت داریم و ما شما خواندیم که ما شما مختلف دیتا مدلز داریم و از جمله او مدل میخوانیم. سو این انتیتیز و ریلیشنشیپ بین انتیتیز که ما ریپرزنت میکنیم we use the ER data model, entity relationship model. So it's a logical representation of data in an organization. It views the entire system as a collection of entities related to one another. It is used to describe the elements of a system and their relationships. So بخاطر represent کردن entities، بخاطر represent کردن مکمل سیستم که در سیستم کدام entities وجود داره، بین entities چی relationship وجود داره، کدام دیگه elements وجود داره، این تمام که ما به شکل لاجیکل ریپرزنت میکنیم ما ضرورت داریم با ER مدل. صحیح؟ و یک گام مهم که وقتی که ما شما از توسط ER مدل یک دیتابیس دیزاین میکنیم، قسمی که ما شما پیشتر هم به شما گفته بودیم که این لاجیکل ریپرزنتیشن هستن. یعنی ما شما این لاجیکلی ریپرزنت میکنیم، دیزاین میکنیم، این فیزیکلی این در کدام DBMS ایمپلمنت نمیکنیم یوزینگ this model. صحیح؟ سو این فیزیکلی ما شما ایمپلمنت نمیکنیم، این جست ریپرزنت میکنه سیستم ما که سیستم ما چی وجود داره، چی باید وجود داشته باشه و چی رقم باید وجود داشته باشه، بین انتیتیز باید چی رقم ریلیشنشیپ باشه، چی اتریبیوتس باید داشته باشه. سو به این خاطر ما شما از این مدل استفاده میکنیم. ولی پسان ما شما میخوانیم که چطور یک دیتابیس دیزاین که توسط ER مدل ریپرزنت شده او را چطور انتقال بدیم یا ترانسفورم کنیم و دیزاین کنیم به یک DBMS. سو او هم بعضی رولز و قواعد داره که او را در نظر گرفته ما میتونیم که یک ER مدل ریپرزنت کنیم به یک DBMS در یک ریلیشنل مدل. صحیح؟ سو او موضوع را هم ما شما میخوانیم. سو این یک تعریف ER مدل است که این لاجیکل ریپرزنتیشن دیتا یک ارگانیزیشن است که در این مدل ما تمام انتیتیز یک سیستم نشان میدیم و در بین انتیتیز چی رقم ریلیشنشیپ وجود داره سو را از توسط ER مدل ما شما ریپرزنت میکنیم. درست است؟
سوال میخوانیم درباره ای آر مدل میخوانیم. اول مختلف کامپوننتسش هم میخوانیم، الیمنتسش هم میخوانیم که کدام الیمنتس دی وجود داره و الیمنتسش هم باز مختلف تایپس داره، اما هر نوع که تایپسشان از مختلف الیمنتس او را میخوانیم و بعد از او ما شما پرکتیکلی عملی کار میکنیم، بعضی بیزنس رولز رو دیفاین میکنیم، بعضی سیناریوز رو دیفاین میکنیم و با اون سیناریوز ما شما لاجیکلی دیتابیسز دیزاین میکنیم. درست است؟ so اگر شما کدام سوال دارین so please ask. Okay, so major components of ER model که توسط ER model ما وقتی که دیتابیس رو دیزاین میکنیم so ای مدل از کدام کامپوننتس جور شده، از کدام الیمنتس جور شده. so mainly یک ER مدل یا entity relationship مدل سی کامپوننتس جور میشه. entities, attributes و relationship. قسمی که ما هر وقت ذکر میکنیم و با شما گفته بودیم که entities هر او چیز است که درباره او ما میخوایم که در دیتابیس انفارمیشن استور کنیم. درست است؟ مثلا ما با یک سکول دیتابیس جور میکنیم. so the school student یک entity است، استاد یک entity است، subject یک entity است، دیگه employees که است مثلا employee خود یک entity است. درست است؟ و مثلا بسیار کار در مختلف ترانسپورت در یک سکول می باشه سو او هم انتیتی مورد گفته می دانیم. سو انتیتی هر او چیز که در دیتابیس ما می خواهیم که درباره او انفارمیشن ثبت کنیم او را ما انتیتی میگیم. این می تانه این انتیتی یک پرسن باشه، یعنی انتیتی درباره یک پرسن ما معلومات استور می کنیم. سو پرسن هم یک انتیتی میتونه. مثلا teacher is a person, so teacher can also be an entity. یک پلیس میتونه. مثلا ما یک دیتابیس جور کردیم که در او دیتابیس درباره مشهور پلیسز که کدام است، کدام فیموس پلیسز که است، درباره او ما انفارمیشن استور میکنیم. so now you see که اینجا درباره پلیس ما انفارمیشن استور میکنیم. so place is an entity, right? دیگه این است که انتیتی میتونه که یک آبجکت باشه، مثلا یک فرنیچر باشه یا مثلا یک موتور باشه، یک شی باشه، یک لپتاپ باشه، یک موبایل باشه. so these are also entities. یا شاید یک ایونت باشه. مثلا پرچیز یک ایونت است، سیل یک ایونت است. مثلا شما یک سیستم جور کردید و سیستم این است که شما یک دکان جور کردید، دکان سیلز هم داره و پرچیزز هم داره، یعنی فروشات هم داره و خرید هم داره. صحیح؟ آن این ریکارد ما باید داشته باشیم که ما چقدر سیلز کردیم و چقدر خریداری کردیم. سو حالا ببینید که پرچیزز که است، ما یک چیزی که پرچیز میکنیم این یک ایونت است. صحیح؟ یک ایونت است، نه پرسن است، نه پلیس است و نه مثلا کدام آبجکت است. this is an event. ما پرچیز کردیم و درباره پرچیز ما باید دیتا در سیستم خود استور کنیم. so event can also be an entity, right? دیگه مثلا یک کانسپت شاید باشه، مثلا او نه ایونت است، نه آبجکت است، نه پلیس است، نه پرسن است. it's a concept. مثلا شما یک سیستم جور میکنید برای بانک. صحیح؟ با بانک یک سیستم جور میکنید که تمام معلومات درباره مشتری های این بانک دو سیستم می باشه، درباره امپلاییز دو سیستم می باشه. هر یک مشتری باید یک اکاونت داشته باشه که او اکاونت باید یک نمبر داشته باشه که اکاونت نمبر چیست، اکاونت نیم داشته باشه، اکاونت بالانس داشته باشه. این مختلف دیتاست که درباره اکاونت ما استور میکنیم. صحیح کنید؟ درباره اکاونتس ما دیتا استور میکنیم، درباره بانک اکاونتس ما دیتا استور میکنیم. سو اینجا ببینید که این بانک اکاونت کی است، this is an entity, bank account, right? so bank account just a concept است. it doesn't exist physically existence نداره و event هم نیست، person هم نیست. صحیح؟ so this is a concept. so entity ما میتونیم که بگوییم که هر او چیز که درباره او شما میخواین که درباره او انفارمیشن استور کنید او را ما انتیتی. درست است؟
و دیگر ای است. این باز ما شما در دیتیل میخوانیم، به خاطر که انتیتی مختلف تایپس داره او را میخوانیم و فقط فعلا ما برای شما این معرفی میکنیم که این چی است. دیگر اتریبیوتس است. صحیح؟ خصوصیات یک انتیتی را ما اتریبیوتس میگیم که یک انتیتی چی خصوصیات داره. درست است؟ مثلا ما یک انتیتی میگیریم، let's say ما استودنت گرفتیم. استودنت is a person. صحیح؟ و پرسن یک انتیتی میشه که او انتیتی باشه. سو حالا درباره استودنت ما انفارمیشن استور میکنیم. این کدام خصوصیات داره استودنت؟ سعی کنید استودنت آیدی داره، استودنت نیم داره، استودنت ادرس داره، استودنت جندر داره، استودنت موبایل نمبر داره، استودنت یک سمستر داره، استودنت که است مثلا کدام سابجکتس میخوانه. صحیح؟ این رقم مختلف معلومات درباره استودنت که این معلومات شما میخواین که درباره یک انتیتی ثبت کنید. این را ما اتریبیوتس میگیم که یک انتیتی کدام خصوصیات داره. مثلا ما یک دیگه انتیتی میگیریم، یک کار میگیریم، صحیح؟ یک موتور. ولی موتور چه خصوصیات داره؟ انجین نمبر یا موتور، مدل نمبر یا موتور، مدل نیم یا موتور، برند یا موتور. صحیح؟ این رقم مختلف انفارمیشن درباره موتور ما ثبت میکنیم. سو درباره او انتیتی که موتور است، این موتور کدام خصوصیات داره، این خصوصیات شما چی میگیم؟ اتریبیوتس میگیم. درست است؟ مثلا یک دیگه اگزامپل ما شما بدیم، مثلا میگیم بانک اکاونت. بانک اکاونت is an entity. درباره این ما چی انفارمیشن استور کرده میتونیم؟ صحیح؟ چی خصوصیات داره یک بانک اکاونت؟ ببینید هر بانک اکاونت باید یک نمبر داشته باشه، هر بانک اکاونت باید یک اونر داشته باشه. در هر بانک اکاونت مثلا خصوصیات ای است که او باید دو کردیت و مثلا باشه، بالانس دو باید باشه. درست است؟ بالانس اتریبیوت خصوصیت باید داشته باشه. یعنی کسی گفته نمیتونه که ما یک اکاونت جور کردیم که دو ما پیسه اد کرده نمیتونیم، یعنی او بالانس نداره. صحیح؟ سو بالانس یک خصوصیت بانک اکاونت است و بانک اکاونت چیست؟ یک انتیتی است. سو اتریبیوتس همین خصوصیات انتیتی را ما اتریبیوتس میگیم. صحیح؟ مثلا یک اگزامپل مربوط ایونت، لیتس ما سیلز داریم. سیل یک چی است؟ یک انتیتی است. سیلز. صحیح؟ ما دکان داریم، ما سیلز میکنیم، یک چیزا میفروشیم، ریکاردی او را ما ثبت میکنیم. سو به خاطر سیل یک انتیتی شد. حالا خصوصیات سیل چی است؟ ببینید اول خود این است که ما چی سیل کردیم. صحیح؟ با کدام تاریخ سیل کردیم، چقدر یعنی با کدام قیمت سیل کردیم. صحیح؟ کاستمری ما کی بود. این رقم انفارمیشن ببینید. این اتریبیوتس سیلز است. این خصوصیات چی است؟ سیلز است. سو این اتریبیوتس یا خصوصیات است. این خصوصیات انتیتیز است. اتریبیوتس و یا مثلا در شما گفته میتونید که فیچرز هم گفته میتونید، کاراکتریستیکس اف ان انتیتی هم گفته میتونید. سو this is attributes. Another thing is a relationship که این هم یک کامپوننتی entity relationship model است و این relationship بین entities یک logical connection represent میکنه. صحیح؟ So a relationship is a logical connection between different entities. بیشتر هم ما شما گفتیم که ببینید که مثلا یک استودنت است، او سابجکت میگیره. صحیح؟ حالا اینجا یک انتیتی استودنت است، دیگر انتیتی سابجکتس است. صحیح؟ So subjects and student, these are two entities. حالا در بین این ریلیشنشیپ چیست؟ که یک استودنت چند سابجکتس گرفته میتونه، یا مثلا ما گفته میتونیم که یک سابجکت چند استودنتس گرفته میتونه. سو یک سابجکت مالتیپل استودنتس گرفته میتونه و ما گفته میتونیم که یک سابجکت یک استودنت مالتیپل سابجکتس گرفته میتونه. سو اینجا ببینید که ریلیشنشیپ پیدا شد و این ریلیشنشیپ چی است؟ که یک استودنت many subjects گرفته میتونه و یک سابجکت many students خوانده میتونه. این ریلیشنشیپس میگه که در بین دو انتیتیز چی رابطه وجود داره. صحیح؟ و کدام انتیتیزی که در این ریلیشنشیپس پارتیسیپیت میکنه او را پارتیسیپنتس میگه و این ریلیشنشیپس ما شما در دیتیلز میخوانیم. مکمل یک لکچر ما شما سر همین هر یک داریم، یعنی بالا انتیتیز، بالا اتریبیوتس، بالا ریلیشنشیپس، این ما شما در دیتیلز میخوانیم. صحیح؟ سو ان شورت ما برای شما فقط این معرفی کردیم که این کامپوننتس ای آر مدل است که عبارت از انتیتی است، اتریبیوتس و ریلیشنشیپ. So these are the three components which make the ER model. صحیح که از توسط ای ما شما میتونیم که یک entity relationship model
برای یک دیتابیس دیزاین کنیم. صحیح؟ and that will be the logical design of the database. so انشالله اگر ما شما در دیتیلز میخوانیم، اول میخوانیم که entity رو اصلا خواندیم. entity بعضی types داره و ما شما رو میبینیم at the slide. okay, so let's move on. Okay, so entity type and entity instance. فرق بين entity type و entity instance چی هستن؟ صحیح؟ So تعریف میکنیم که a set of entities with same attributes is called entity type. All entities in an entity type share common attributes. It's also known as entity class. وقتی که ما شما یک دیتابیس دیزاین میکنیم برای یک سیستم او که هر پرابلم باشه، یعنی هر ریل ورلد پرابلم باشه، با که ما شما دیتابیس دیزاین میکنیم، ما درباره بعضی انتیتیز انفورمیشن میخوایم که ثبت کنیم. مثلا فور اگزامپل student. So student یک انتیتی تایپ است. مثلا احمد هم student است، محمود هم student است، سارا هم student است، زارا هم students است. They are all students but they are entity instances. یعنی entity type common attributes share میکنه. صحیح؟ اگر مثلا ما میگیم که car is an entity type. So entity instances ای کار چی میشه؟ مثلا Mercedes is an entity instance. مثلا Ferrari is an entity instance, right? اگر مثلا ما concept میگیم so bank account یک entity type است. آره هر کسی که bank account داشته باشه، مثلا سارا is a customer, she has a bank account. So bank account is Sara. This is one entity instance of bank account entity type. صحیح؟ یعنی entity types common خصوصیات یک entity instances این رو شیر میکنه. درست است؟ مثلا اگر اینجا شما ببینید در این تیبل ای employee یک entity type است. این اتریبیوتس شان است که امپلوی باید یک نام داشته باشه، فادر نیم داشته باشه، یک رجیستریشن نمبر داشته باشه، یک وظیفه داشته باشه. صحیح؟ آلی شریف هم امپلوی است، اکمل هم امپلوی است. سو ای شریف و اکمل ما میگیم که ای انتیتی اینستنسز است و امپلوی انتیتی تایپ است. So a particular object belonging to a particular entity type is called entity instance. یک particular object که مربوط یک entity type میشه او را ما entity instance میگیم. مثلا اگر فرنیچر بگیریم، so the furniture مختلف objects داره. مثلا چیر یک فرنیچر است، تیبل یک فرنیچر است، دروازه یک فرنیچر است، دور یک ویندو یک فرنیچر است. so ای چیر، تیبل، دروازه ای را ما entity instances میگیم. و فرنیچر که ای تمام خصوصیاتی که اینا داره که از وود جور شده، از کدام متریال جور شده، مثلا لگز باید داشته باشه، کاستی چی رقم است، به کدام تاریخ پرچیز شده، سو این تمام خصوصیاتشون است. صحیح؟ سو هر انتیتی اینستنس خصوصیاتی که ما در این انتیتی تایپ دیفاین میکنیم، هر انتیتی اینستنس او خصوصیات می داشته باشه. مثلا با الکتریک اپلاینسز ما میگیم که بلب، فن. سو بلب و فن انتیتی اینستنسز است و این عمومی کاتگوریشان که است او را ما باز انتیتی تایپ میگیم. صحیح؟ و عموما خصوصیات که دیفاین میشه او با اتریبیوتس که دیفاین میشه با انتیتی تایپ دیفاین میشه، با انتیتی اینستنس او دیفاین نمیشه. وقتی که با انتیتی تایپ دیفاین شد او اتوماتیکلی، یعنی اتوماتیکلی ایجا خصوصیات انتیتی تایپ این خصوصیات انتیتی اینستنسز میشه. مثلا ما یک هیومن هستیم، سو شما هم یک مثلا هیومن هستین، خصوصیاتی که ما داریم او خصوصیت شما هم دارین. آلی این خصوصیت به هیومن دیفاین شده، ای به ما و شما دیفاین نشده. but we belong to the human entity type, so we share the same attributes, we share the same features, right? So this was about the entity type and entity instance. In the coming lecture we will be talking about the types of entities.